الو جانان اصلا باورم نمیشه به من زنگ زدی. مطمئنم تصمیمتو عوض کردی. رحیم خودتو چی فرض کردی؟ فکر کردی کی؟ چی شده جانان؟ تو اسکندر رو تهدید کردی که جلوی نامزدیمونو بگیری؟ آره؟ پس باید به برادر ایاس بگم ببین که باهات چی کار میکنه. جانان داری اشتباه میکنی. خوب میدونم که این تصمیم از ته دلت نیست، تو نمیخوایش. من خودم بهتر میدونم چی برام خوبه و چی نیست. جانان ازت خواهش میکنم لطفاً این کارو نکن. رحیم تو مجبورم کردی که این کارا رو انجام بدم. مجبورم به خاطر لجبازی تو توی زندگیم یه همچین تصمیم بزرگی رو عجولانه بگیرم.